سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ امروز با یه ویدیوی مهم دیگه راجع به رسم تصویر در آخرین حالت عدسی همگرا و رسم پرتوها در عدسی واگرا. رسم تصویر در عدسی واگرا که فقط یه حالت داره، مثل آینه محدب. ما در خدمتتون هستیم. امیدوارم که این ویدیو هم به دردتون بخوره. ما رو لایک و کامنت و سابسکرایب کنیم و حمایت کنیم. خوب دقت کنیم ببینیم مبحث امروز چی میگه بچه ها. ببینید ما اولین در واقع چیزی که میخوایم توی این ویدیو بگیم راجع به حالت آخر تصویر در عدسی همگراست. تو حالت آخر بچه ها ما فرض میکنیم که حالت شیشم جسم در بی‌نهایت قرار داشته باشه. یعنی یه تلسکوپ رو بررسی کنیم ببینیم تلسکوپ چجوری کار میکنه. یکی از بچه ها مدل ساخت تلسکوپ ها اینه که در تلسکوپ از آینه استفاده کنیم و یا میتونیم از عدسی هم در ساخت تلسکوپ استفاده کنیم. ببخشید. وقتی جسم در بی‌نهایت قرار داشته باشه انقدر دوره که شما تصویری اینجا نمیبینید، فقط پرتوهاش رو بچه ها ما میکشیم. یعنی میایم 2 تا پرتو رو از بی‌نهایت رسم میکنیم. اول برای اینکه کار من درست باشه و مطمئن باشم تصویرم جایی که میخوام تشکیل میشه، تصویر رو میذارم اینجا آپریم بپریم. شما هم این کار بکنید خیالتون راحت تره که تصویر جایی که میخواین حتما افتاده. بعد میاید 2 تا پرتو بچه ها میتابونید به عدسی. حتما پرتوها موازی باشن. یکی از پرتوهای موازیتون بچه ها از کانون عبور کنه بخوره به عدسی. من یه ذره مجبورم اینجا عدسی رو بزرگتر کنم. البته این یه ایرادی هم داره به خاطر اینکه بچه ها وقتی شما میخواین دقیقاً تصویرتون بیفته جایی که روی کانون باشه، حتما باید پرتو به این حالت به این نقطه برسه که امتدادش هم حتما چی بشه بچه ها؟ از کانون عبور کرده باشه. پس من این یکی پرتو هم یه ذره تغییر میدم چون گفتیم حتما پرتوهای تابشمون باید موازی همدیگه بتابن. یعنی الان این پرتو باید موازی باشه با پرتو بنفش رنگ و حتما از کجا عبور کنه؟ از کانون. ببینید پس من 2 تا پرتو موازی هم تابوندم. یه دونه رو از مرکز نوری عبور دادم که بدون انحراف از عدسی خارج میشه. دومی رو از کانون عبور دادم، موازی محور اصلی خارج میشه. جایی که این پرتوها همو قطع میکنن بچه ها فلش میذاریم، عمود میکنیم. دقیقاً باید روی کانون تشکیل شده باشه. کاربردش رو گفتیم توی چیه بچه ها؟ تلسکوپه. حالا ویژگی های تصویر رو اگه بخواید بگید، چون تصویر شما وارونه شده حتما حقیقیه. پس یکی این که حقیقیه، 2 این که وارونه است، 3 این که روی کانونه و 4 این که بچه حتما تصویر من کوچیک‌تره. چون جسم من انقدر بزرگ بوده که اصلا نتونستم روی شکلم نمایشش بدم. پس تصویر من افتاده روی کانون وقتی که جسم در بی‌نهایت پرتوها موازی میتابه. یه دونه از مرکز نوری بدون انحراف خارج شد، یه دونه از کانون موازی محور اصلی خارج شد. اینا روی کانون به همدیگه رسیدن. این شد آخرین حالت تصویر در عدسی چی بچه ها؟ همگرا. عدسی همگرا رو که تموم کردیم، همه چیزو که راجع به عدسی همگرا گفتیم، حالا میخوایم راجع به عدسی واگرا صحبت کنیم بچه ها. ببینیم عدسی واگرا به چه ترتیبی اول پرتوهاش رو بگیم و بعدم آخرین حالت تصویر در عدسی واگرا که دیگه تصویرامون تموم میشه. بچه ها رسم پرتو در عدسی واگرا، من اینجا 3 تا عدسی واگرا کشیدم. حواستون باشه شکل قراردادی عدسی واگرا به این حالته، یعنی سرش دیگه 7-8 مثل این فلش 2 طرفه نیست.
و شما اگر پرتو رو موازی محور اصلی به عدسی واگرا بتابونی، دیگه نور قرار دور بشه، واگرا بشه. پس خودش نمیاد از این کانون عبور کنه. امتدادش، اول شما این نقطه تابش رو به کانون در این سمت اتصال میدید و بعد میگید در این راستا پرتو از عدسی چی میشه؟ خارج میشه. خیلی مهمه. ببینید بچه‌ها، پرتو تابیده به عدسی واگرا موازی و امتدادش از همین کانونی که در این سمت پرتو تابشه گذشته عبور میکنه. میتونه از این ور بتابونه، بعد امتدادش از این یکی کانون خارج بشه. پس نقطه تابش به اون کانونی اتصال پیدا میکنه که شما پرتو تابش رو اون سمت تابوندید. پس چی اگه بخوام توضیح بنویسم؟ میگم اگر پرتو تابش موازی محور اصلی به عدسی واگرا بتابد، امتداد پرتو شکست از کانون میگذرد. حواسمون باشه که کانون باید همون سمتی باشه که پرتو تابه شده. حالا برعکسش رو بگم. البته بذارید اول آسون تره رو بگم، اینجا شکلمون یه ذره کوچیک‌تر شده. میگیم اگه پرتو بچه‌ها به مرکز نوری برسه، فرقی نمی‌کنه عدسی همگرا باشه یا واگرا باشه، بدون انحراف از عدسی واگرا هم خارج میشه. پس حالت دوم پرتو ما این حالت اول بود. حالت دوم میگیم اگر پرتو تابش به مرکز نوری عدسی واگرا بتابد، بدون انحراف خارج می شود. آخرش هم بچه‌ها عکس حالت اوله. یعنی شما پرتو تابشتون رو از هر سمتی دلتون خواست بتابونید، امتدادش بچه‌ها برسه به کجا؟ کانون. اگه اینطوری باشه در نقطه تابش موازی محور اصلی خارج میشه. مثلا میتونم از این پایین بتابونم. ببینیم بچه‌ها، اینوری پرتو داره امتدادش میرسه به کانون، به نظر میاد میخواد برسه به کانون ولی واقعیت نیست. وقتی خارج میشه موازی محور اصلی از عدسی خروج میکنه. پس حالت سوم میگیم اگر امتداد پرتو تابش به کانون عدسی واگرا بتابد، پس از عبور از عدسی موازی محور اصلی خارج می شود. 3 حالت پرتوها رو گفتیم، ازش استفاده کنیم ببینیم تصویرامون تو عدسی واگرا به چه شکلی تشکیل میشه. بچه‌ها هیچ فرقی نمیکنه، مثل آینه محدب جسم و هر جایی که دوست داشتید شما میتونید قرار بدین. مثلا من جسم آب رو یه جایی جلوی عدسی واگرا میذارم. پرتوهامو میتابونم. اولین پرتو رو من همیشه موازی میتابونم. دیدیم دیگه توی این ویدیوها همیشه اولی که موازی میتابه میگفتیم چه اتفاقی براش میفته بچه‌ها؟ امتدادش از کانون خارج میشه، به این کانون هم میرسه. دومین پرتو رو بچه‌ها به مرکز نوری میتابونیم، بازم از نقطه آ، بدون انحراف از عدسی خارج میشه. محل تلاقی اینا بچه‌ها یکیش امتداد یکیش خود پرتوه، میشه محل تشکیل تصویر مجازی من. چرا مجازیه؟ یکی از پرتوها امتداده. چرا مجازیه؟ چون تصویر من مستقیمه. ویژگی هاشو بنویسیم: 1 مستقیم، 2 مجازی، 3 کوچکتر و 4 در فاصله کانونی. اینم شد رسم تصویر در عدسی چی بچه ها؟ واگرا. حالا شما این جسم رو
از سمت راست قرار بدی، پرتوش رو رسم کنی، تصویرش رو بکشی یا هر جای دیگه ای بذاری، دور نزدیک، همین یک حالت رو بیشتر عدسی واگرا نخواهد داشت. امیدوارم از این ویدیو حسابی استفاده کنین، رسم کنین، اینا رو کامل خودتون تمرین کنین و خوب یاد بگیرین. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. حتما توی کامنت ها به من بگین که کدوم مطالب نیازه که بیشتر توضیح داده بشه و کجاها شما مورد سوالتون هست. خسته نباشین. خدا نگهدارتون. خداحافظ.